سلام دوستای گلم، امیدوارم که حالتون خوب باشه. در خدمتتون هستم امروز با ادامه این لباس ژاکت. اسمشو بذاریم ژاکت، فکر کنم ژاکت ایرلندی. خیلی خوب، امروز میخوایم یقه این لباس رو بهش وصل کنیم. برای قسمت یقه هم من همون کشبافی که برای پایین کار استفاده کردم که قلابم سایز 4.5 بوده و یه لایه نخ مهر استفاده کردم با همون نخ بیسمون، با هم دیگه این کشباف رو بافتم. کشبافم به اندازه‌ای که بافتم حدوداً بخوام بگم 49 سانتی متر تا 50 سانتی متر من این کشباف رو بافتم و از اینجا تا اینجا هم 13 تا پایه کوتاه زدم. 49 تا 50 سانتی متر هست. حالا میخوام وصلش کنم به قسمت یقه. اول با مارکر اینو وصل میکنم. وقتی هم که کشبافمون رو بافتیم یه نخ بلند، کشبافی به آخر رسید، یه نخ بلند نگه میداریم برای اینکه با نخ و سوزن کار رو وصل کنیم به اینجا. حالا روی قسمت سرشانه، اینجا قسمت سرشانه هست، اینجا هم قسمت سرشانه است. این تیکه‌ای که مارکر گذاشتیم که وسط یقه ما هست رو دقیقاً میذاریم با مارکر وصل میکنیم به سرشانه، همون جایی که تیکه جلو و پشت به هم وصل شده میشه اینجا به این صورت. حالا ما اول یه سمت کار رو از یه سمت کار، این تیکه و این تیکه دوتاشون هم وصل میشن به این قسمت سرشانه، دقیقاً جایی که تیکه جلو و پشت به هم وصل شدن و اینجای سرشانه این دوتا گل رو به هم وصل کردیم به این صورت. اینم میخوره اینجا دقیقاً. حالا من مارکر بذارم میاد اینجا. حالا با نخ و سوزن این برای تیکه جلو است، این نصف کار افتاده برای یه تیکه، ما تیکه جلو و پشت نداره کارمون، میتونیم هر دو سمت کار رو استفاده کنیم. حالا این و این رو با نخ و سوزن به هم وصل میکنیم. کشباف کار رو برگردوندم، این حالت روی کار هست، کشباف رو الان برگردوندم روی کار به این صورت. این وارونه کار هست و من میخوام الان با نخ و سوزن از اینجا تا اینجا به هم دیگه وصل کنم و اینو میکشم. ببینید بچه‌ها، این کشباف رو میکشم که به این کار برسه و همزمان اول میتونم با بکشمش و با مارکر وصلشون کنم. چون مقدار کشباف رو به اندازه‌ای که آزادی یقه گذاشتم من نذاشتم مقدار کشباف رو من کمتر بافتم. من 49 تا 50 سانتی متر برای کشباف بافتم، بعد اینو کش میارم و به هم دیگه چون کشی هستش و اینجا سنجاق میزنم مارکر. خب به این صورت الان این تیکه نخی که اینجا جا گذاشتیم اگرم نذاشتید نخ وصل کنید، هیچ اشکالی نداره. الان میخوام این کشباف رو به لباس وصل کنم، با نخ و سوزن به هم دیگه وصلشون میکنیم. من بچه ها من اینو اینجوری بافتم، این الان روی اصلی کار من هست، به این صورت در میاد. اینو میبافم تا به این سرشونه اینجایی که مارکر گذاشتم من تا اینجا میبافم و برمیگردم. خیلی خب دوستان، من الان این تیکه رو بافتم تا به مارکر رسیدم، یعنی دقیقا به وسط سرشانه اینجا رسیدم. حالا کار به این صورت هست تا جایی که من بافتم تا الان. خب الان میخوام تیکه پشت رو هم ببافم. میام الان اینجا که بافته شده این مارکر رو خارج میکنم و به همون صورتی که کار رو این به این صورت روی لباس خوابوندم، این روی اصلی لباس هست و این کار رو دارم به این صورت روش قرار میدم. اینو میکشم تا به این سمت کار برسم، اینم که به این صورت هستش و دقیقاً کار رو میچسبونم به سرشانه به همین جایی که اینو وصل کردم و یه مارکر میزنم دقیقاً کنار این، چون در آخر این دوتا هم باید با هم بافته بشن.
و این کار رو کش میارم به این صورت و سنجاق میزنم. و دوباره با نخ و سوزن اینجا رو هم میدوزم، از اینجا میدوزم تا برسم به همینجا. همون دوخت ساده که دارم انجام میدم رو انجام میدم دور تا دور کار تا برسم به همون سرشونه، یعنی از جایی که کار رو شروع کردم. خب من میبافم و برمیگردم. خیلی خب دوستان، من به آخر رج رسیدم، به اون جایی که این سرشونه رو وصل کردم. الان اینجا رو هم باز وصل میکنم این تیکه رو. الان همون صورت که این دوتا رو برگردوندم، این گوشه و این گوشه رو به هم میچسبونم و اینا رو هم به هم وصل میکنم. همزمان که اینا رو به هم وصل میکنم از این پایینم یه کوک میزنم که باز به پایین هم وصل شده باشن. خب دیگه توی 2 حلقه این و 2 تا حلقه اون نخ فرو میکنم و اینو هم با نخ و سوزن تا اون بالا میدوزم. کنار این هست گرهش میزنم، اگرم نخیدم دست کنارش نبود 2 تا گرهش میزنیم و کار رو نخو در میاریم. خب اینم یقه کار که یقه وصل شد. حالا بریم آستینش رو. بهتون گفتم من مدل آستینش رو متفاوت بافتم. حالا بریم با هم دیگه آستینش رو هم با هم دیگه وصل کنیم. خب الان با قلاب سایز 3 یا 2.75 اینم نخ بیسم رو میارم. یه دونه هم زنجیره، یه دونه گره میزنم و از این گوشه کار وصلش میکنم به این گوشه کار. اینو با حالا یه ذره این ورتر گذاشته بودم ولی اشکال نداره. حالا تا وسط. خب اینو من یه ذره کارو کم دارم، از اینجا 3 تا زنجیره میام جلو. حالا اول کار من اینجا هستش، یه دونه سنجاق اینجا میزنم و این کار رو با زنجیره من هی میبافم، فقط زنجیره میزنم و این زنجیره ها رو وقتی که روی کار هستم هی به اینجا وصلش میکنم به این گوشه های کار. الان یه دونه از زنجیره ها رو به اینجا وصل میکنم، گلا فرو میکنم داخل این گلا و این شکلایی که اینجا هستن این زنجیره رو از توش در میارم و به زنجیره زدن باز ادامه میدم. الان دوباره 1 2 3 4 5 تا زنجیره زدم، دوباره این و روی این یکی گل برگه قلا فرو میکنم، دوباره این زنجیره رو از تو این در میارم، دوباره به زنجیره زدن ادامه میدم. 2 3 4 و 5. هنوز یه دونه دیگه زنجیره میزنم، نمیخوام کارم کلا اینجا موازی هم دیگه نیست، مال من همش کوچیک بزرگ درست کردم. خب و اینم 7. الان دوباره به این گل برگی که اینجا هست وصلش میکنم. بعد دوستان من میخوام این حاشیه کارو ببافم. الان اگه به اینجا وصلش کنم کار من کشیده میشه به داخل، پس الان کار من اینجاست، میخوام به اینجا وصلش کنم، با پایه بلند اینجا وصلش میکنم. نخ میندازم رو قلاب، توی این فرو میکنم، نخ میگیرم میارم بیرون و پایه بلند میبافم. به این صورت کار من تو همون راستایی که هست باقی میمونه و الان باز به زنجیره زدن ادامه میدم تا برسم به این یکی شکلم. الان تقریبا نزدیک این شکلمم. دوباره قلا فرو میکنم داخل یه جای گوشه های کناره این کار و این زنجیره رو فقط از توش میارم بیرون به این صورت و دوباره به زنجیره زدنم ادامه میدم. ببینید کار من یه ذره به داخل کشیده شد. وقتی اینجوری هست خب من کارم رو اینجا در نظر بگیرم، من با پایه
به جایی که فقط زنجیره بزنم میام با پایه متوسط وصلش میکنم. خب الان کارم به داخل کشیده نشد، ما دیگه بستگی داره. الان مثلا اینجا صاف هست، من دارم دوباره زنجیره میزنم، مستقیم میرم. تعداد زنجیره هم کوچیک بزرگ 5 تا 7 تا. الان دوباره این گوشه کار وصلش میکنم. الان دقیقا روی خودشم و فقط با زنجیره قلا فرو میکنم اینجا، اون زنجیره رو از تو این میارم بیرون و دوباره به زنجیره زدنم ادامه میدم. الان به گوشه به این لبه وصلش میکنم. روی خط هستیم پس نیازی نیست که من پای بلند بزنم، چون رو خط هستیم فقط با زنجیره رو بهش وصل میکنم. دوباره به زنجیره زدنم ادامه میدم تا برسم به اینجا بچه ها. الان دوباره تا برسم به اینجا دیگه اینجا زنجیره میزنم، دیگه شکلی من ندارم که بخوام با پای کوتاه یا بلند بهش وصلش کنم. تا برسم به اونجا من زنجیره میزنم فقط. خب رسیدم به اینجا. الان این کارم که اینجا هست، یه دونه سنجاق اینجا من میذارم، سنجاقای بالا برمیدارم و میذارمش رو این کار من اینجا بمونه. خب من به زنجیره زدن ادامه میدم تا برسم به اون یکی شکلم. الان رسیدم به اینجا، یه دونه دیگه هم اضافه بزنم که کارم کش نیاد. خب الان یه دونه سنجاق میارم، باز وصل میکنم به اینجا، یه دونه زنجیره میزنم چون حس میکنم کارم زیادی کش اومده. خب اینم از سنجاقم. هنوز نیاز هست که زنجیره بزنم، من باید زنجیره بزنم برسم به لبه کار، یعنی به اینجا. خب الان رو لبه کار هستم و من فقط اینو از توی این زنجیره در میارم، این زنجیرمون فقط اینو از توش در میارم و دوباره به زنجیره زدن ادامه میدم. به همین صورت. خیلی خب بچه ها ببینید دور تا دور آستین رو به همین صورت وصل میکنیم. منم وصل میکنم، برمیگردم که این تیکه‌های وسط رو به هم وصل کنیم. خب دوستان من به آخر رج رسیدم، دور تا دور کار رو بافتم. الان میخوام بیام اینجایی که سنجاق زدم دقیقاً به اینجا میخوام زنجیره رو وصلش کنم. قلا با اینجا فرو میکنم، این زنجیره رو میارم بیرون و یه زنجیره دیگه هم میزنم. اینجا میتونیم کارمون رو قیچی کنیم، یه زنجیره میزنم. من سعی میکنم این کار رو قیچی کنم، قیچی دم دستم نیست، با دست قیچیش کردم. خب دوباره همینو میذارم اینجا. الان میخوایم کارمون رو شروع کنیم به بافتن. خب از یه ور کار رو شروع میکنیم، مثلا از اینجا کار رو شروع میکنیم، میبافیم میریم این بالا هم. زنجیرمو وصل میکنم به این گل برگم. بافت ما اینجا بیشتر 3 زنجیره پای بلندی هست، یعنی 3 تا زنجیره میزنیم با پای بلند کار رو وصل میکنیم به اون تیکه اونوری. بعضی جا هم فقط 3 تا زنجیره که میزنیم دیگه لازم نیست 3 تا پای بلند، دیگه خودمون متوجه میشیم. خب اینجا من یه دونه با پای بلند وصلش میکنم به این کناره کار. 3 تا زنجیره زدم، با پای بلند وصل میکنم به کناره کار. الان دوباره 3 تا زنجیره میزنم، 1 2 و 3. اینجا هم میتونم سنجاق بزنم کارم. اینجا 3 زنجیره میزنم، پای بلند میزنم، اینجا رو دیگه من میذارم این وردر، باز فقط زنجیره میزنم. ببینید بچه ها فقط از توش در آوردم و دوباره زنجیره زدم. الان 1 2 3 تا زنجیره زدم و با پای بلند وصلش میکنم به اینجا. کلا کار همینه، 3 زنجیره با پای بلند وصل میکنیم، هر وری هم خواستیم میریم. دوباره 3 زنجیره با پای بلند وصلش میکنم به این تیکه. پای بلندم خودش فضای 3 زنجیره ایجاد میکنه به این صورت.
1 2 و 3 زنجیره میزنم، با پای بلند وصلش میکنم به این ور کار، به این صورت. دوباره 1 2 و 3 زنجیره، با پای بلند وصلش میکنم این ور کار. فضای پای بلندم خودش الان فضای پای بلند به ما یه پایه میده برای اینکه این نخوابه روی این گله. ببینید اینجا وصل میکنم، همین کار رو بکشیم خودمون متوجه میشیم کجا وصلش کنیم. یه کم که اینو ببافیم خیلی کار سریعتر بافته میشه. 3 تا زنجیره میزنم. الان میتونم کارم رو اینجا رو یه کاری که با بکنم، میتونم به جای 3 زنجیره الان اینجا 4 5 6 تا زنجیره میزنم. بعد میام کاری که انجام میدم یه دونه سنجاق میزنم اینجا رو میچسبونم. بعد الان ببینید 6 تا زنجیره زدم چون فضا کم داشتم. بعد با پای بلند وصلش میکنم به این گوشه. اونو حتما با اون سنجاقه رو بزنیم اونجا به این صورت. الان اینو وصل کردم. الان دوباره 3 تا زنجیره میزنم، 1 2 و 3 میرسم اینجا هم وصل میتونم با پای بلند وصلش کنم. زنجیرم رو کم میکنم، مثلا تعدادش رو کم میکنم، یه فضای پای بلند ایجاد میکنم، با پای بلند وصلش میکنم. خب دوباره 1 2 و اینم 3. اینو من اول میخوابونم اینجا، سنجاق میزنم اینجا. خب الان دوباره میتونم 3 تا زنجیره زدم، میتونم به این سمت حرکت کنم، میتونم هم به سمت بالا حرکت کنم. دیگه هر جایی که خودم دوست داشته باشم میتونم برم. در نهایت کارایی که برای ما رها میشه رو میام دوباره میبافیم به این صورت. دوباره من الان 3 تا زنجیره زدم، میتونم به این وصلش کنم، بعد برگردم میتونم هم الان به این وصلش کنم. من الان میرم به اینجا وصلش میکنم. خب الان به این صورت وصلش میکنم فقط با زنجیره. دوباره 3 تا زنجیره میزنم، دارم کار رو برمیگردم، با پای بلند وصلش میکنم، توی بین این حفره پای بلند میبافم. خب دوباره 3 تا زنجیره میزنم، الان با پای بلند وصلش میکنم اینجایی که این سنجاق رو زده بودم. بعد من میام به جایی که بین فضای زنجیره وصل کنم توی یکی از زنجیره کار رو وصل میکنم به این صورت. خب بعد اینا رو برای اینکه شلوول نباشه الان دوباره اینو من هی سنجاق میزنم میکشمش این بالا که نمیخوام کارم شلوول باشه. بچه‌ها شما گفتم میتونین 5 زلیاتون هم کوچیک‌تر باشه، من برای اون یکی بزرگ درست کردم، هم زود درست میشه هم کارمو قشنگ میکنه. این فضای ریز دیگه ما نمیخوایم که خیلی شلوغش کنه، فقط فضای درشت. 3 تا زنجیره میزنم، دوباره میام این و میام اینجا. بعضی وقتا میرم وسط این پایه ها، وسط فضای زنجیره ها، بعضی وقتا میرم توی زنجیره ها. خب دوباره 3 تا زنجیره میزنم، 1 2 و 3. دوباره میام الان میام وسط این زنجیره دوباره و من یه دونه پای بلند میبافم. دوباره 1 2 3 با پای بلند وصلش میکنیم به اینجا. دوباره 1 2 و 3. الان با پای بلند اینو وصل میکنم به اینجا. خب الان دوباره به این گوشه رسیدم، دوباره 3 تا زنجیره میزنم، 1 2 و اینم 3. حالا با پای بلند به اینجا وصلش میکنم. این بافت خیلی خیلی آسون هستش. کل آستین رو به همین صورت به هم دیگه وصل میکنیم.
خب بچه ها من کار رو بافتم. کار به این صورت هستش الان و کامل کار بافته شده. الان من سنجاقا رو در میارم و میخوایم بریم لباس رو به آستین وصل کنیم. قسمت سرشانه دقیقاً اون دوتا گلی بود که به هم دیگه وصل کردیم، دقیقاً روی سرشانه اینجا. و ما این تیکه جلو، این که اینجایی که ما عوضمان دادیم باز کردیم، این میشه تیکه پایین کار ما، یعنی آستینای ما هست که پفی است. اون تیکه باریک بالا که بر رو بازوها بود، این تیکه، اینو از وسط من الان به این صورت تا میزنم و نقطه وسط رو که اینجا هست مشخص میکنم. خب بعد اینو میذارمش وسط کار، این میشه وسط کار، دقیقا روی سرشانه اینجا وسط کار میذارمش. کارو میتونین به روی اصلی بذارین، میتونین وارو کنین. من الان چون این خیلی مشخص نیست دیگه، دارم روی اصلی کار میخوام کار رو فعلا ببافم برم جلو. خب الان اینجا میتونیم مارکر بذاریم. این وسط کار هست. یه دونه هم مارکر میذارم اینجا. این گوشه میفته اینجا تقریبا. ولی خب من باید برای اون یکی آستینم چک کنم ببینم تا کجا رفتم که اینو هم همونقدر انجام بدم که اضافه تر من نمیتونم ببافم. آره درست. اینو هم این گوشه قرار میدم. این میفته فکر کنم بیفته اینجا. خب الان اینو وصل کردم، یه سوزن میارم و نخ بیسم رو، همون نخی که باهاش کارو میدوزیم، از توی این سوزن رد میکنم و کارو به هم وصل میکنیم. یکم کارو میارم اینور که توی ویدیو مشخص باشه. خب بچه‌ها ببینید این تیکه ها که پر هست به هم چسبیدن، الان بهتون میگم اینجا کامل قرار به هم وصل میشن، فقط این تیکه که خالی هست نمیدونم یه ذره بهم این تیکه ها به هم وصل میشن، فقط این تیکه که خالی هست من پرش میکنم، وگرنه اونا با کوک ساده به هم دیگه وصل میشن. خب من الان از اینجایی که مارکر گذاشتم به هم دیگه وصل میکنم. شما میتونید رو حالت وارونه قرار بدین. من از زیر رو حالت رو گذاشتم ولی از زیر دارم نخم رو وارد میکنم که یعنی انگار رو حالت وارونه است، چون روی اصلی کار من نخ وارد نمیکنم. حالا واردم بعضی جاها هم وارد میکنم ولی سعی میکنم وارد نکنم. از زیر دارم کارو نخو وارد میکنم. حالا اینا کلا به هم دیگه وصل هستش، یعنی ما فضای اضافی نداریم و هم به همون صورت هم فقط کوک میزنیم. به همون صورتی که هست ما فضای اضافی رو ایجاد نمی کنیم. به همون صورت من دارم کارو میبافم. همینجوری هم که میبافم باز خودش یه فضایی به من میده. خب اینجا باز این مارکر رو در میارم، دوباره کارو به هم وصل میکنم. خب به اینجا رسیدم بچه‌ها. اینجا ببینید اینجا فضای خالی است، منم این فضای خالی رو پر میکنم. ما وقتی داریم بافت ایرلندی انجام میدیم اینجا که داریم تیکه ها رو وصل میکنیم، اون قسمت های خالی رو اگه داریم با نخ و سوزن کار میکنیم با نخ و سوزن پر میکنیم، اگه هم با قلاب پرش میکنیم. الان من اینجا دوباره همون مدل نخ که انجام میدادم این با سوزن این کار انجام میدم، برای لباس انجام دادیم و بافتیم به این صورت. الان دوباره میرم رو اون یکی رو تیکه آستین و این قسمت که خالی هست رو دارم میدوزم و بینش رو همون جور خالی میذارم، فقط با بافتن پر میشه. دوباره این دوتا گل به هم دیگه چسبیده است، منم به هم چسبیده میدوزمشون. بچه من ویدیو رو میذارم به حالت تند، اگه براتون سرعتش بالا بود میتونید سرعت ویدیو رو بیاریم پایین، روی سرعت کم
ببینید ویدیو رو. خیلی خب دوستان، الان که ما دیگه سرشانه ها رو به هم دیگه وصل کردیم، این آستین جلوی کار ما هستش. الان من میخوام قبل از اینکه آستین رو به هم وصل کنیم بیایم سراستین رو، موچی آستین رو، من این یکی رو بافتم، این یکی رو ببافیم. خب اگه برای اینکه بدونیم ما چطوری موچی آستین رو ببافیم، کاری که باید انجام بدیم، برمیگردیم به کشباف پایین کار اینجا و این کشباف رو میذاریم روی موچی دستمون از اینجا تا اینجا. اندازه میگیریم به اندازه‌ای که دوست داریم مچ دستمون کشبافش باشه، به همون اندازه، مثلا از اینجا تا اینجا میگیرم. بعد مثلا من میخوام اینقدر باشه. خب اندازه رو میشماریم. حالا من برای اون یکی موچی که اندازه گرفتم 28 رج هست و اندازه‌ای که به دست میاد رو اینجوری که اندازه گرفتیم، حالا میتونین گشادتر باشه هر جو خودتون دوست دارین، به این صورت. بعد اندازه‌ای که به دست اومد رو ما اینجا میشماریم. اینا هر کدوم 2 رج هست. این 1 رج هست، الان یکی دو، اینا 2 رجی هست. بعد میشماریم به اون اندازه. برای من 28 رج بوده. بعد که شمردیم الان من 28 رج بوده، من نیاز دارم که از اینجا، این پایین آستین هسته، از این سر آستین تا اون سر آستین من کلا اینجا 28 تا پای کوتاه نیاز دارم. خب میایم تقسیم بندی میکنیم، میایم حفرهایی که این پایین داریم و میشماریم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 و 16. من 16 تا حفره دارم. من 16 تا حفره داره پایین آستینم و 28 تا پای کوتاه نیاز دارم که توی این 16 تا ببافم. خب تقسیم بندی کردم، فقط 4 تا از حفره ها یه دونه پای کوتاه است، بقیه حفره ها توش 2 تا پای کوتاه میخوره. من این 4 تا حفره‌ای که قراره توش یه دونه پای کوتاه بافته بشه رو میذارم قسمت بالای آستین، به این خاطر که من میخوام پفی بالای آستینم بیشتر باشه. حالا بریم با هم انجام بدیم. شما هم با توجه به اندازه مچ دستتون به همین صورت تقسیم بندی میکنید و به اون اندازه اینجا پای کوتاه میبافید. به اندازه رجایی که کشباف پایین رو در نظر گرفتیم پای کوتاه میبافیم، چون ما میخوایم کشباف رو وصل کنیم با آستین. برای هر پای کوتاه یه رج بافته میشه. خب بچه‌ها الان کارمو میارم، آستینمو میارم روی حالت وارونه و رجی که من پای کوتاه میبافم روی رج وارونه است، چون رج کشبافم میخوام روی اصلی کار شروع به بافتن کنم. یه دونه گره رو زدم، وصلش میکنم به حفره اول. اینجا یه پای کوتاه و 2 پای کوتاه. خب من باید طبق چیزایی که من شمردم برای خودم 28 رج نیاز دارم برای مچی آستینم. توی همه این حفره ها 2 تا پای کوتاه ببافم. توی 4 تا از حفره ها من باید یه دونه پای کوتاهی ببافم که 28 تا به دست بیاد. خب الان من گفتم که اون جایی که قراره یه پای کوتاه ببافیم میذاریم بالای آستینمون که حالت پفی آستین بیشتر باشه. 3 و اینم 4. این 4 تا رو دقیقا رو وسط های آستین لازم چک کنم وسط آستین باشم. من 6 تا از حفره ها رو 2 تایی بافتم. 1 2 3 4 5 و این هم 6. 4 تا حفره بعدی که من 4 تا یه دونه پایی دارم، من یه دونه پای میزنم توی این حفره ها. این 4 تا، این میشه وسط آستینم. بعد دوباره بقیه‌شو من 2 تایی میبافم. اینجوری اندازه کشباف من به دست میاد. شما بسته به این که چند تا حفره پایین دارین و اندازه مچتون چقدر هستش، این تعداد پای کوتاهایی که اینجا قرار ببافین کم و زیاد میشه. خب این رج آخر بود رو کنم. 1 2 3 4 5. پس من میشمارم 28 تا. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 20 22 23 24 26 27 28. خب الان به اندازه 10 تا زنجیره میزنم، به اندازه‌ای که برای کشباف پایین کار زنجیره زدم. اینجا هم زنجیره میزنم. 5 6 7 8 9 و 10. تو زنجیره دوم شروع میکنم به بافت پایه کوتاه و توی همه این زنجیره ها پای کوتاه میبافم تا آخر رشت، تا برسم به آخرین زنجیره.
که میشه جمعا رو هم میشه 9 تا پایه کوتاه. خب الان که به اینجا رسیدم دیگه کارم به روی اصلی و میاد و من روی اصلی که هستم پای وصلم رو به سراستین انجام میدم. خب من 9 تا زنجیرم رو زدم، 9 تا پای کوتاه رو بافتم، رسیدم به این سراستین. الان روی اصلی کار هستم و وصلش میکنم به پای کوتاه اولم. خب یه پای وصل میرم جلو، یه زنجیره میزنم، کارو برمیگردونم. الان این زنجیره که زدم رو رها میکنم، این پای وصل دومی رها میکنم، پای وصل اولی هم رها میکنم، یعنی میشه 1 2 3 این سه تا رها میشه. توی حلقه پشتی چهارمین پایه من پایه کوتاه میزنم، حلقه پشتی کار میکنم. این میشه همون آخرین پایه کوتاهی که من تو رج قبلی زدم. از اینجا هم که بشماریم 9 تا ما پایه کوتاه داریم. 4 5 6 7 8 و اینم 9. یه زنجیره میزنم و کارمو برمیگردونم. الان دوباره تو حلقه پشتی من پایه کوتاه میبافم و تعداد پایه کوتاه هایی که برای کش باف سراستین دارم میبافم 9 تا هست و ما میتونیم تعدادش رو بشماریم که اضافه نزنیم. اون آخر که میرسیم اضافی پایه کوتاه نزنیم که کارمون خراب میشه. خب وقتی به آخر رج میرسیم ما 2 تا پایه وصل میزنیم، یعنی توی 2 تا پایه بعد از اون پایه قبلی که الان پایه وصل زدم، اینو که وقتی خواستم برگردم اینجا پایه وصل زدم، تو پایه بعدی پایه وصل میزنم، تو پایه بعدی هم پایه وصل میزنم، 2 تا پایه وصل میزنم، یه زنجیره میزنم، کارمو برمیگردونم. اون زنجیره و اون 2 تا پایه وصلی که زدم و کاریش ندارم، میرم تو پایه کوتاه آخری که بافتم تو رج قبل و تو حلقه پشتی شروع میکنم به بافت پایه کوتاه و تا آخر رج میرم. خب الان دوباره یه زنجیره زدم، کارمو برگردوندم. الان باز تو حلقه پشتی هر کدوم از این پایه ها من یه دونه پایه کوتاه میبافم دوباره تا آخر رج. جمعا من 9 تا پایه کوتاه دارم. اینم. حالا وقتی که به آستین میرسم 2 تا پایه وصل توی 2 تا پایه بعدی میزنم، یه پایه وصل تو این پایه، دوباره میرم یه پایه دیگه میرم جلو، یه پایه وصل دیگه، یه زنجیره میزنم، کارو برمیگردونم. اون زنجیره و اون 2 تا پایه وصل رو کاریش ندارم، میرم تو پایه کوتاهی که تو رج قبل آخرین پایه کوتاهی که بافتم تو حلقه پشتی من پایه کوتاه میبافم. ما کل این آستین رو به همین صورت میبافیم. هر بار که به قسمت آستین میرسیم 2 تا پایه وصل تو 2 تا پایه میزنیم، یه زنجیره کار رو برمیگردونیم و توی پای کوتاه آخری که رج قبلیش بافتیم شروع میکنیم به بافتن، یعنی پای وصله و زنجیره ها رو کاریش نداریم. از این ورم که زنجیره میزنیم کار رو برمیگردونیم و فقط تو حلقه پشتی پایه کوتاه میزنیم. حالا این رجم تا آخر با هم ببافیم که بقیه‌شو دیگه شما ببافین. خب دوباره رسیدم به آستین، تو 2 تا پایه بعدی پایه وصل میزنم، یکی و پایه بعدی، یه زنجیره کارمو برمیگردونم. این زنجیره و این 2 تا پایه وصلی که الان زدم و نمی بافیم، میریم رو پایه کوتاه آخری که رج قبل زدیم تو حلقه پشتی پایه کوتاه می بافم. تو بقیه پایه ها هم تو حلقه پشتی پایه کوتاه می بافم که جمعا رو هم دیگه میشه 9 تا پایه کوتاه. به همین صورت تا آخر رج کار رو می بافیم. من اینو می بافم، بعد میام با هم دیگه ادامه کار رو ببافیم. خیلی خوب دوستان، من این کشباف ها رو بافتم، کشباف دور دستم رو، برای من 28 رج بود. خب به آخر رجم رسیدم، آخرین پای کوتاه رو هم بافتم. الان من میخوام این مهی رو این مهی رو قیچی کنم، چون مهی رو فقط برای کشباف میبافتیم، برای کارهای دیگه نمیخوام، برای بافته دیگه ما مهی رو استفاده نمی کنیم. خب
این ماهره رو قیچیش کردم. حالا یه جوری اینجا گرهش میدم که کار بیرون نیاده وقتی. خب ولی این نخم رو نگه داشتم، قلابم رو تغییر دادم به همون قلابی که آستین رو وصل کردیم. برای من سایز 3 بود، همون رو نگه داشتم. الان روی اصلی کار هستم و روی کشباف آستین. خب الان این دوتا تیکه رو به هم دیگه وصل میکنیم، تیکه اینجا تا اینجا رو. خب این یه تیکه رو به صورت وارونه قرار میدم، وصل میکنم. وقتی رسیدم به اینجا کارو میارم روی حالت رو. خب اینا رو هم دیگه قرار میدیم و میبافیم به صورت پای کوتاه. توش بافت انجام میدم به این صورت، توی این حلقه و حلقه اون یکی فرو میکنم قلابو و پای کوتاه میبافم. دوباره توی این حلقه و حلقه روبرویی. خب الان که به اینجا رسیدم کارم رو دوباره با یه ذره نخو میکشم که نخکش نشه. اینو میارم دوباره کارمو میارم روی حالت روی کار. میخوام اینجا روی، حالا فرقی هم نمیکنه چون ما اون کارو کلا روی حالت وارونه بافتیم. اگه الانم اینو روی وارونه ببافیم زیاد فرقی بر ما نمیکنه، ولی خب من میارمش رو حالت رو. حالا اینجا که اینو وصل کردم میرم داخل این حفره به این صورت یه دونه پای بست میزنم، 1 2 و 3 تا زنجیره میزنم و کارو به حفره روبرویی وصل میکنم. 3 تا زنجیره میزنم و برای این تیکه آستین میام حفره بعدی این یکی آستین. من تا با پای کوتاه وصلش میکنم. دوباره 1 2 3 تا زنجیره میزنم، دوباره برای اون یکی تیکه میرم حفره بعدی پای کوتاه میبافم. دوباره 3 تا زنجیره، دوباره این یکی حفره بعدیش میشه اینجا. 3 تا زنجیرمو زدم اینجا پای کوتاه میبافم تا برسیم بالای آستین. به همین صورت کار رو میبافیم. فقط با حواسمون باشه که این تیکه ها رو، این بالای آستین رو حواسمون باشه مارکر گذاشته باشه. الان اینجا یک درمیون ببافیم یهو کارمون کجکی نشه، یعنی اینو حالت روبروی هم دیگه قرار بدیم، چون بعضی وقتا ممکنه اینجا یه حفره باشه اونجا 2 تا حفره باشه. اینو از بالا تا پایین به این صورت موازی هم دیگه قرار میدیم که کجکی در نیاد آستینمون. خب اینجا هم پای کوتاه، دوباره 3 تا زنجیره میرم داخل این یکی به همین صورت تا برسم به بالای آستین. کار رو با 3 تا زنجیره پای کوتاه به هم دیگه وصل میکنم. خب من رسیدم به دقیقاً تیکه پهلو. الان دیگه اینجا من نخم رو قیچی قلاب رو میذارم کنار، یه تیکه نخ نگه میدارم برای اینکه این تیکه رو با نخ و سوزن به هم دیگه وصلش کنم و دیگه به قلاب الان نیازی ندارم، الان به نخ و سوزن نیاز دارم. و دوباره کاری که اینجا هم انجام میدیم این هست که به این صورت تیکه پهلوها رو روبرو هم دیگه قرار میدیم و به همون صورتی که سرشانه رو به هم دیگه وصل کردیم این تیکه ها رو هم روبرو هم دیگه قرار میدیم و جایی که به هم دیگه چسبیدن کوک میزنیم 2 تا تیکه رو، و اون جایی هم که فضای خالی است اون فضای خالی رو هم با نخ و سوزن داخلش رو پر میکنیم. دقیقاً کاری که برای سرشانه انجام دادیم اینجا هم انجام بدین. منم این نخا رو کار مخفی میکنم و یه ویدیو میذارم اول این
ویدیو و یه ویدیو هم آخر کار براتون میذارم از این لباس. اینم پارت آخرش بود. امیدوارم که دوستش داشته باشین. اگه دوست داشتین منو هم لایک و سابسکرایب کنین. خیلی ممنونم ازتون. خداحافظ.